وقتی میپرسه که مادر شما همش در حال دعا و تضرع برای دیگران دعا کردی، جواب میشنوه که یا بنی الجار ثم الدار، اول همسایه بعد خودمون. این یک درس دیگه، این یک راهه، این یک مسئولیت اجتماعی رو به ما یادآوری میکنه. یا در قضیه مسکین و یتیم و اسیر که خدای متعال اینجور با عظمت از این حادثه یاد میکنه، در سوره هل اتی 17-18 آیه حول و حوش این حادثه است. حادثه انقدر مهمه. و یطعمون الطعام علی حبه مسکینا و یتیما و اسیرا انما نطعمکم لوجه الله. این حادثه یک حادثه نمادینه. بله اونجا این بزرگوارها صبر کردن بر گرسنگی خودشون و همه اعضای خانوادهشون و به یتیم و مسکین و اسیر کمک کردند. عملا این اتفاق افتاد، اما این نمادین. خب می توانست حضرت زهرا اونجا بگه که خیلی خوب برید مسجد پیغمبر، اونجا حکومت اسلامی است دیگه. حالا هم بعضیا میگن چرا گداپروری میکنید، چرا؟ خب حکومت اسلامی است، حکومت باید انجام بده. نه، وظیفه حکومت وظیفه جامعه رو نفی نمیکنه. جوامع، انسانها در جامعه موظفند که به یکدیگر کمک بکنند به معنای واقعی کلمه، هم کمک مالی، هم کمک فکری، هم کمک آبرویی. انواع و اقسام کمک ها باید در جامعه شکل بگیره. این درس فاطمی است، این معرفت فاطمی است.